خورشید غروب کرده بود. هوا رو به تاریکی می رفت. کاروانی تجاری در یک فرسخی شهر بغداد بود. صدای زنگ شترها در غروب دشت می نواخت. در دور دستها چراغ‌های روشن خونه‌های روستایی مثل کرم‌های شبتاب در دشت می درخشیدند. در کنار جاده کاروانرو کاروانسرایی عظیم قد برافراشته بود. قافله آرام آرام به کاروانسرا نزدیک می شد. مردی که جلوی کاروان بر شتر سوار بود و لباس تاجران هندی به تن داشت به همراهانش که پشت سرش بودند گفت: شب و همینجا میمونیم. یکی از همراهان اعتراض کرد و گفت: تا بغداد راهی نمونده. اگر یکم تند بریم تا قبل از بسته شدن دروازه های شهر به اونجا میرسیم. تاجر هندی گفت: شما اگه مایل نیستین میتونین برین. من تو این کاروانسرا کاری دارم که باید انجام بدم. فردا صبح خودمو به شما میرسونم. یکی دیگه از همراهان گفت: تو توی بغداد کسی رو نداری که منتظرت باشه، اما زن و بچه های ما چشم انتظارمونن. تو اگه میخوای بمون، ما میریم. از اینجا به بعد راه امنه و تو فردا میتونی به تنهایی به شهر بیای. تاجر هندی افسار شترشو به طرف کاروانسرا چرخوند و دو شتر دیگر رو که بار زیادی روشون بود دنبال خودش کشید. جلوی کاروانسرا از شتر پایین اومد. در بزرگ کاروانسرا بسته بود. چند ضربه محکم به در زد. طولی نکشید که صدایی از داخل کاروانسرا شنید: اومدم. صدای پاهای شتاب آلودی به گوشش خورد و بعد نور زرد رنگ چراغی از درزهای در بیرون پاشیده شد. در بزرگ کاروانسرا با غرش مهیبی روی پاشنه چرخید و مردی چراغ به دست در رو به روی او باز کرد. گفت: خوش اومدی، شتراتو بیار تو. تو تنهایی؟ پس همسفرات کجا؟ صدای زنگوله قافله بزرگی رو شنیدم. مگه اونا با تو نیستن؟ تاجر افسار شترشو به دست سرایدار داد و گفت: من تنها هستم. مگه شما از یک مسافر تنها پذیرایی نمی کنی؟ سرایدار اونو به طرف یکی از اتاقها راهنمایی کرد و گفت: این چه حرفیه؟ مشتریه. چه تنها باشه چه 100 نفر. روزی دست خداست. تاجر به طرف اتاق تاریکی رفت. سرایدار شترها رو کنار دیوار خوابوند و برگشت چراغ و توی اتاق گذاشت و گفت: همین حالا براتون آب میارم. به طرف حیاط دوید و با ظرف آبی برگشت. آب و جلوی اتاق روی ایوون گذاشت و گفت: بفرمایین، تا نمازتون رو بخونین شام آماده میکنم. بگین چی میل دارین؟ کباب، مرغ بریون، تخم مرغ. تاجر حرف او رو قطع کرد و گفت: اگر غذای مرغ بریون به همون خوشمزدگی سال گذشته باشه مرغ بریون میخورم. سرایدار
ظرف آب و روی دست تاجر گرفت و آب ریخت. در پرتو لرزان نور چراغ به چهره تاجر خیره شد، اما نتونست اونو به جا بیاره. همونطور که آب میریخت گفت حتما از راه دوری اومدین. تاجر ظرف آب و از دست سرایدار گرفت و مشغول وضو شد. وقتی وضو گرفت گفت درسته از راه دور و درازی اومدم، خیلی هم خسته و گرسنم. سرایدار گفت چرا شب و بغداد نرفتین؟ تاجر گفت کار مهمی داشتم. سرایدار میخواست بپرسه چه کاری، اما احساس کرد با سوالاش مسافر رو خسته میکنه. ظرف خالی و برداشت و گفت من میرم شام آماده کنم. تاجر هندی به طرف اتاق رفت و مشغول نماز خوندن شد. نمازشو که خوند با خودش گفت چقدر عجیب، انگار همین دیروز اینجا بودم، چه زود یه سال گذشت. خدا رو شکر که یه بار دیگه تونستم بیام اینجا و حقی که به گردنم بود ادا کنم. سرایدار با کاسه شیر داغ به اتاق اومد. کاسه رو به تاجر داد و به چهرش خیره شد. حالا به خوبی میتونست زیر نور چراغ چهره گرد و گونه‌های برجسته تاجر هندی و که ریش نرم سیاهی داشت ببینه. تاجر هندی چشمهای گرد و بزرگشو به سرایدار دوخت و گفت ببینم منو میشناسی؟ چهرمو به خاطر داری؟ سرایدار به حافظش فشار آورد و فکر کرد، اما نتیجه‌ای نگرفت. با لحنی پوزش آمیز گفت افراد زیادی به اینجا رفت و آمد میکنن، تاجرا، نظامیا، درویشای دورگرد، گاهی هم مردم معمولی. مردم هر طبقه هم شباهت زیادی به هم دارن. مثلا شما تاجرا چاق و سرحالید و گناهاتون رنگ داره. نظامیا همه یه جور و یه لباسن. درویشا هم شباهت زیادی به هم دارن. چطور انتظار دارین من چهره کسی رو به خاطر بسپارم؟ تاجر کاسه شیر رو گرفت و جرعه جرعه نوشید و گفت اما اگه یکی از مشتریای شما به شما بدهکار باشه اون وقت چی؟ اون وقت هم قیافه اونو به خاطر نمیسپارید؟ سرایدار پوزخندی زد و گفت ما اینجا به کسی نسیه نمیدیم که بدهکار بشه. هر کس غذا بخوره روزی که میخواد بره حسابشو تسویه میکنه. تاجر هندی کاسه خالی شیر رو به دست سرایدار داد و گفت شاید یکی از مشتریا یادش بره که حسابشو پرداخت کنه، یا اینکه به خاطر عجله‌ای که برای رفتن داره فرصت نکنه به شما بهای غذا رو بده. اون وقت چی؟ سرایدار کاسه شیر رو برداشت و گفت این غیر ممکنه. من کاملا حواسم جمعه. تا به حال همچین اتفاقی نیفتاده. اما شما چرا این سوالا رو از من میپرسی؟ تاجر تبسمی کرد و گفت حالا برو شامو بیار، بعد شام بهت میگم. سرایدار با بی‌تفاوتی شونه هاشو بالا انداخت و به طرف آشپزخانه رفت. طولی نکشید که با یه سینی بزرگ برگشت. سینی رو از روی سرش پایین گذاشت و گفت بفرمایین، اینم مرغ بریون که خواسته بودین. تاجر هندی نگاهی به مرغ بریون که وسط سینی بود کرد و گفت
حالا بشین تا برات بگم اون سوالا رو برای چی پرسیدم. سرایدار روبروی او نشست و با کنجکاوی نگاهش کرد. تاجر هندی گفت حق داری منو به جا نیاری، چون هر روز تعداد زیادی مسافر به اینجا رفت و آمد میکنن، اما من به خوبی چهره تو رو به یاد دارم. سال گذشته من همراه یک کاروان اینجا اومدم و شب موندم. اون شبم مثل امشب تو برام مرغ بریون آوردی و صبح 4 عدد تخم مرغ برای صبحانه خوردم. وقتی میخواستم از اینجا برم تو برای یه کاری بیرون رفته بودی. هر چی منتظر شدم نیومدی. کاروان در حرکت بود و من نمیتونستم صبر کنم. برای همین بدون پرداخت بهای غذا از اینجا به هندوستان رفتم. حالا 1 سال از اون شب میگذره و من در این مدت لحظه شماری میکردم تا یه بار دیگه به اینجا برگردم و حساب تو رو بدم. امشبم برای همین از دوستام جدا شدم و به کاروانسرای تو اومدم. حالا ازت خواهش میکنم منو ببخشی و قیمت غذای اون شبم با من حساب کنی. چشمهای سرایدار از تعجب گرد شده بود و با بهت به تاجر هندی نگاه میکرد. اون از این که برای اولین بار یه مشتری بدون پرداخت بهای غذا از اونجا رفته بود ناراحت بود. فکر میکرد که بهش توهین بزرگی شده. تا اون روز خودشو مرد زیرک و باهوشی میدونست و همیشه ادعا میکرد که هیچ کس نمیتونه بدون پرداخت حسابش از دست او فرار کنه. اما این تاجر هندی برای اولین بار اونو شکست داده بود. برای سرایدار مهم نبود که تاجر ناخواسته این کار رو انجام داده، بلکه عمل او براش اهمیت داشت. تصمیم گرفت به روی خودش نیاره، اما از همون لحظه به فکر طرح نقشه ای افتاد تا از تاجر پول درست و حسابی بکنه. لبخندی زد و گفت شما اصلا نگران نباشین، من شما رو میبخشم. فردا بهای هر 2 وعده غذا رو حساب میکنم. حالا بفرمایین غذاتون رو میل کنین، سرد میشه از دهن میفته. تاجر هندی تبسمی کرد و مشغول خوردن غذا شد. احساس کرد بار سنگینی و از دوشش برداشتن. برای همین با اشتهای بیشتری شروع به خوردن مرغ بریون کرد. با طلوع آفتاب تاجر هندی آماده حرکت شده بود. بار شترها رو وارسی کرد و بعد به آشپزخونه رفت تا حسابش رو با سرایدار تسویه کنه. عده‌ای از مسافرها در گوشه و کنار کاروانسرا نشسته بودند و صبحانه می‌خوردند. تاجر هندی به طرف سرایدار رفت و گفت وقت رفتنه، لطفاً بگین بابت 2 وعده غذا چقدر باید بپردازم؟ سرایدار لبخندی زد و گفت امیدوارم اینجا بهتون بد نگذشته باشه. تاجر گفت اتفاقاً خیلی خوش گذشت. وقتی به هندوستان برگردم حتما از غذاهای خوب شما برای دوستام تعریف میکنم. سرایدار مشغول حساب کردن شد و همونطور که چشماشو ریز کرده بود با یه دست انتهای ریش نازکش رو گرفته بود و با دست دیگه انگشتشو یکی یکی می شمرد. وقتی انگشت‌های هر 2 دستشو شمرد بازم کمی فکر کرد و بعد لبخندی زد و گفت با حسابی که من کردم میشه 1000 دینار.
تاجر بی اختیار فریاد زد 1000 دینار؟ یعنی چی؟ این بهای صدها مرغ و تخم مرغ، دیوونه شدی؟ یا شوخی داری؟ سرایدار با لحنی جدی گفت دیوانه نشدم، خیلی هم منصفانه حساب کردم. تاجر با عصبانیت گفت ممنونم، اما بگید به چه دلیل من باید 1000 دینار بابت 2 وعده شام و 2 وعده صبحونه بدم؟ چند نفر از مسافرها با شنیدن صدای فریاد تاجر و دعوای اونا اطرافشون جمع شدن. سرایدار گفت آقایون شما هم دقت کنین، اگه من بی حساب میگم به من بگین. با دست به تاجر اشاره کرد و ادامه داد این آقا سال گذشته اینجا 1 مرغ و 4 تا تخم مرغ خورده، وجهش هم نداده. اگه اون مرغ زنده بود تخم مرغا رو زیر پاش میذاشتم و جوجه میشد، هر کدوم از جوجه ها تا به حال چندین تخم میذاشتن، باز از تخمای اونا جوجه به عمل میومد. با این حساب من تا به حال صاحب هزاران تخم مرغ و جوجه میشدم. اما من به خاطر پر کردن شکم این آقا همه این منافع رو از دست دادم. حالا در عوض تمام این خسارت ها 1000 دینار ازش میخوام، اما به من میگه دیوونه شدم. تاجر با شنیدن حرفهای سرایدار به فکر فرو رفت و ساکت موند. بین عده‌ای که دور اونا جمع شده بودن بحث داغی در گرفت و عاقبت همه به این نتیجه رسیدن که سرایدار راست میگه و تاجر باید 1000 دینار به او بپردازه. تاجر از رأی اونا خیلی ناراحت شد و گفت شما همتون دیوونه شدین، من رأیتون رو قبول ندارم. یه نفر دیگه گفت چطور از کدخدای این آبادی نظر بخوایم؟ شاید اون بتونه این مشکل رو حل کنه. تاجر گفت قبوله، برین کدخدا رو بیارین. مردی که نظر داده بود فوراً از اونجا بیرون دوید. سرایدار گفت تا ده راهی نیست، همین حالا کدخدا میرسه. کدخدا سوار بر الاغ وارد کاروانسرا شد. همه به استقبال از او بیرون رفتند. کدخدا بدون اینکه از الاغش پیاده بشه گفت موضوع چیه؟ چرا این وقت روز دنبال من فرستادین؟ سرایدار تمام ماجرا رو برای کدخدا تعریف کرد. کدخدا همونطور که سوار بر الاغ به حرفهای سرایدار گوش میداد چند بار گفت عجب عجب که اینطور. وقتی حرفهای سرایدار تموم شد کدخدا به فکر فرو رفت. ناگهان برقی توی چشماش درخشید و با صدای بلند گفت من فکر میکنم حق با سرایداره، مرد تاجر باید 1000 دینار به او بپردازه. تاجر با شنیدن رأی کدخدا فریادی کشید و گفت کدخدای شما مثل خودتون دیوونه است. آخه من به چه حقی باید این همه سکه بابت 2 وعده غذا بدم؟ مگه شما انصاف ندارین؟ کدخدا اخمی کرد و گفت همین که گفتم. اگه قضاوت منو قبول نداری کسی رو دنبال قاضی شهر بفرست تا او بیاد و حکم کنه.
از اینجا تا بغداد راهی نیست. تاجر فکری کرد و با خودش گفت میترسم قاضیم مثل اینا دیوونه باشه، اما چاره‌ای نیست، شاید او بتونه مشکل رو حل کنه. جوونی که بین جمع بود گفت من اسب تندرویی دارم، میرم به شهر و قاضی رو میارم. تاجر گفت اگه قاضی رو بیاری انعام خوبی بهت میدم. جوون به طرف سرایدار رفت و آهسته در گوشش گفت یادت باشه اگر قاضی به نفع تو حکم کرد نیمی از اون 1000 دینار رو به من بدی. سرایدار نگاه تندی به او کرد و با تلخی گفت تو هم واسه شوخی وقت گیر آوردی، زود برو کارتو انجام بده. جوون به طرف طویله رفت، اسبشو زین کرد و به تاخت از کاروانسرا خارج شد. آفتاب بالا اومده بود که جوون به شهر رسید. بدون لحظه‌ای درنگ به طرف خانه قاضی رفت. جلوی خانه از اسب پیاده شد و در رو کوبید. خدمتکاری در رو به روی او باز کرد. جوون در حالی که از خستگی نفس نفس میزد سلام کرد و گفت قاضی خونه است؟ خدمتکار جواب داد قاضی اینجا نیست جوون. جوان آهی کشید و گفت کجا میتونم قاضی شهر رو پیدا کنم؟ خدمتکار گفت قاضی تو شهر نیست، واسه یه کاری از شهر خارج شده و تا فردا هم بر نمیگرده. جوان آهی کشید و با ناراحتی سر اسبشو برگردوند تا بره. خدمتکار گفت اگه مشکلی داری برو مسجد شهر، شاید بهلول دیوونه بتونه بهت کمک کنه. جوان ایستاد و با تعجب نگاهش کرد و گفت چی میگی مرد؟ من برای حل دعوا به قاضی عادل نیاز دارم، اون وقت تو آدرس یه دیوونه رو به من میدی؟ خدمتکار لبخندی زد و گفت ظاهرش دیوونه است، اما در قضاوت هیچ کس به پای او نمیرسه. وقتی خدمتکار در رو بست جوان سوار بر اسب شد و به طرف مسجد تاخت. چند تا کوچه رو پشت سر گذاشت. جلوی مسجد از اسب پیاده شد. چشمش به الاغ پیری افتاد که تو سایه دیوار بسته شده بود. با تردید وارد مسجد شد. چند نفر رو مشغول عبادت دید. نگاهشو اطراف مسجد گردوند. چشمش به پیرمردی افتاد که مشغول قرائت قرآن بود. جلو رفت و دو زانو روبروی پیرمرد نشست. پیرمرد متوجه او شد، قرآنو بست و بوسید و گفت اومدی قرائت قرآن یاد بگیری؟ جوون به پیرمرد زل زد و گفت با بهلول کار داشتم. میخواست بگه بهلول دیوونه، اما حرفشو خورد. پیرمرد گفت با بهلول چی کار داری؟ جوون گفت یه دعوایی پیش اومده که برای حل اون به قاضی نیاز دارم. گفتن قاضی تو شهر نیست. پیرمرد گفت بهلول دیوونه منم. جوون سرشو با شرم پایین انداخت و گفت من همچین حرفی نزدم. بهلول گفت وقتی اسم منو آوردی یکم مکث کردی.
حتما خدمتکار قاضی به تو اینطور گفته. جوون سرشو پایین انداخت و با تکون دادن سر حرفشو تأیید کرد. بهلول دست زیر چونه جوون برد و سرشو بالا آورد. گفت ناراحت نشو، مردم راست میگن. در نظر اونا من آدم دیوونه ای هستم. به این دیوونگی هم افتخار میکنم. یه دیوونه بی آزار بهتر از 100 تا عاقل مردم آزاره. کاش همه مردم دیوونه بودن، اما تو زندگیشون یک هم انصاف داشتن. جوون که از حرفهای بهلول سر در نمی آورد گفت منظور شما رو نمیفهمم. حاضرین با من بیاین؟ بهلول گفت کجا؟ جوون گفت به یک کاروانسرا که بیرون شهره. اونجا مشکلی پیش اومده بین 2 نفر و اختلاف سختی افتاده. جوون تمام ماجرای مرد سرایدار و تاجر هندی و برای بهلول تعریف کرد. وقتی حرفش تموم شد بهلول به نقطه‌ای خیره شد و به فکر فرو رفت. ناگهان از جا بلند شد و گفت بریم جوون. اونها از مسجد خارج شدند. جلوی مسجد بهلول به طرف الاغ پیرش رفت. جوون افسار اسب رو به طرف او دراز کرد و گفت بهتر شما با اسب برین تا زودتر برسین. اونا بی صبرانه منتظرن. بهلول سوار الاغ شد و گفت بذار انتظار بکشن. تو باید ساعتی قبل از من به اونجا بری و بهشون بگی که منتظر اومدن من بمونن. جوون گفت اما بهلول الاغشو هی کرد و همونطور که میرفت گفت بگو قاضی برای انجام کاری رفته و 1 ساعت دیگه برمیگرده. جوون گفت همین؟ بهلول گفت آره. فعلا قبل از این حرفی بهشون نزن. بقیه کارا رو به امید خدا خودم انجام میدم. جوان سوار بر اسب شد و به تاخت از کنار بهلول گذشت. همه مسافرها توی حیاط کاروانسرا جمع شده بودند و درباره دعوایی که پیش اومده بود بحث می‌کردند. تاجر هندی کنار یکی از شترها ایستاده بود و مشغول سفت کردن بار شتر بود. هوا گرم شده بود. مسافرها در پناه سایه دیوار گرم صحبت بودند. جوون به تاخت وارد کاروانسرا شد و یک راست به طرف تاجر هندی رفت. همه با دیدن جوون اطرافش جمع شدن و اونو زیر رگبار سؤال گرفتند. گفتن چرا تنها اومدی؟ مگه قرار نبود قاضی رو به اینجا بیاری؟ شاید قاضی حاضر نشده در این مورد قضاوت کنه. شاید جواب این معما رو به خودت گفته. جوون نفسی تازه کرد و گفت قاضی شهر قول داد تا ساعت دیگه‌ای بیاد. یکی گفت چرا با هم نیومدیم؟ چه کاری مهمتر از این داشت؟ جوون گفت اون بین راه از من جدا شد و گفت که کارشو انجام میده و میاد. سرایدار خودشو به تاجر رسوند و گفت قاضی قول داده بیاد و حتما میاد، اما تو هم باید قول بدی که اگه او حرف منو تأیید کرد 1000 دینار رو بدی. تاجر گفت چاره ای نیست،
اگه قاضی شما هم مثل بقیه حکم کنه که من این مبلغ رو بپردازم، خب میپردازم. لحظه ها به کندی میگذشت و همه بی صبرانه انتظار میکشیدند. سرایدار تحملش رو از دست داد و به طرف در کاروانسرا رفت. جلوی کاروانسرا ایستاد و چشم به جاده دوخت و با چهره‌ای مایوس برگشت و گفت 1 ساعت گذشت اما از قاضی خبری نشد. نمیشد اول اینجا میومد و بعد میرفت دنبال کارای خودش؟ جوون مقابل سؤال سرایدار سکوت کرد. کم کم اونم داشت نگران میشد. 1/2 ساعت دیگه هم گذشت و از قاضی خبری نشد. سرایدار یه بار دیگه از کاروانسرا بیرون رفت و چشم به جاده دوخت. دوان دوان برگشت و به جوان گفت قاضی سوار بر الاغ داره میاد. جوان گفت آره. سرایدار خندید و گفت حتما خودشه. یه سوار داره میاد این طرف. طولی نکشید که بهلول سوار بر الاغ وارد کاروانسرا شد. همه به پیشواز او رفتند. بهلول از الاغش پیاده شد و گفت منو ببخشید که تأخیر کردم. البته عذرم به جا بود، چون من غیر از قضاوت به کشاورزیم اشتغال دارم. وقتی این جوون دنبال من اومد قرار بود کشاورزایی که روی زمین من کار میکنن برای گرفتن بذر بیان. برای همین رفتم تا به کار اونا رسیدگی کنم. اما تأخیر بیشتر من به این خاطر بود که شنیده بودم اگر بذر گندم رو بجوشونم حاصلش خوب میشه. به همین خاطر معطل شدم تا بذرا رو بجوشونم و به زارعین بدم. ناگهان سرایدار پوزخندی زد و به جوون گفت عجب قاضی دیوونه‌ای گیر آوردی. مگه میشه بذر گندم رو جوشوند اونو توی زمین کاشت؟ صدای خنده مسافران بلند شد و همهمه‌ای در بینشون افتاد. با خودشون میگفتند راستی راستی امروز همه دیوونه شدن. شهر بغداد به داشتن همچین قاضی دیوونه‌ای باید به شهرهای دیگه فخر بفروشه. شاید بین راه دزدای ضربه‌ای به سرش زده باشن. جوون زیر حرف‌ها و شکایت‌های سرزنش آمیز مسافرا سرشو پایین انداخته بود و فکر می‌کرد. ناگهان به یاد حرف خدمتکار قاضی افتاد که گفته بود شاید بهلول دیوونه بتونه کمک کنه. با خودش گفت از همون اول میدونستم این مرد دیوونه است. نباید اونو به اینجا می آوردم. خودش هم که به این موضوع اقرار کرد و گفت که من به این دیوونگی افتخار می کنم. کم کم صدای اعتراض مسافرا بالا گرفت. تاجر هندی به سرایدار خیره شده بود. سرایدار داشت می خندید و با اشاره به او می گفت که سکه ها رو بده به من. ناگهان صدای فریاد بهلول همه رو ساکت کرد. بهلول که تا اون لحظه با حوصله حرفها، اعتراضها و نیش و کنایه های اونا رو تحمل کرده بود، با صدای بلند گفت تا به حال تو عمرم این همه آدم ابله رو یک جا ندیده بودم. همه مات و مبهوت به او خیره شدند. بهلول
به سرایدار نزدیک شد و یقه لباسشو گرفت و گفت تو شهری که مرغ بریون شده تخم بذاره گندم جوشونده هم سبز میشه. نفسها در سینه حبس شده بود و هیچ کس جرأت حرف زدن نداشت. چهره ها در هم بود و ابروها گره خورده و چین عمیقی در پیشونیشون افتاده بود. اونا تازه منظور حرف بهلول رو فهمیده بودند. حرف بهلول اونا رو سر جاشون خوش کرده بود. بهلول افسار الاغشو کشید و از کاروانسرا بیرون رفت. چند دقیقه طول کشید تا همه به خودشون اومدن. کدخدای ده که در جمع بود سکوت و شکست و گفت اون راست میگه، ما واقعا ابله و نادونیم. تاجر هندی خنده بلندی کرد و گفت آره، ما همه دیوونه ایم. اون مرد بهترین قضاوتو کرد. سرایدار از خجالت سرشو پایین انداخته بود و چیزی نمی گفت. تاجر به طرف او رفت و چند سکه از کیسه بیرون آورد و توی دست سرایدار گذاشت و گفت بیا، اینم بهای غذاهایی که خوردم. از این به بعد وقتی به مشتریان مرغ بریون و تخم مرغ نیمرو میفروشی، از اونا بابت تخم مرغا و جوجه های 1 سالشون سکه بگیر تا مشکلی پیش نیاد. تاجر هندی قهقهه بلندی سر داد و به طرف شترها رفت. سرایدار سکه ها رو با عصبانیت به طرف مرد جوان پرت کرد و گفت لعنت به تو، این قاضی رو از کجا پیدا کردی؟ جوان لبخندی زد و گفت از مسجد شهر بغداد. بله دوستان، این هم از معمایی که به دست بهلول به ظاهر دیوونه حل شد. از این که تا پایان این داستان همراه من بودین ازتون تشکر میکنم. یادتون باشه که حتما برام کامنت بذارید و کانال رو سابسکرایب کنید.